سلام بچه، امروز اومدم بهتون روش گلد در آوردن تو بازی گیلوارد رو یاد بدم. خیلی کار راحتی، فقط کافیه یه مقداری وقت بذارین، حوصله داشته باشین و پشت کار. یه چیز خیلی لازمیه که برای گلد در آوردن تو گیلوارد نیاز. خب حالا ما تو گیلوارد چند مدل فارم کردن گلد داریم. این سوالیه که همه بچه‌ها معمولا زمانی که به گیلد ما مراجعه میکنن یا توی یوتیوب و آپارات از ما میپرسن. البته اینستاگرامو فراموش نکنیم که واقعا دیگه سرمون خوردن، بس یه پیام دادن که آقا شما چجوری این همه آیتم‌های خوشگل دارین، چرا انقدر گیلدتون گنده است، چرا انقدر ایرانی‌ها زیادن، چجوری اینقدر زیادین، چرا ما پیداتون نمی‌کنیم و این حرفا. و اکثرا میان ما رو میبینن و مگه میگن که آقا شما چجوری 6 سالتون این بازی 7 سالتون این بازی میکنید، بعد گل در میارید راحت بدون اینکه تو بازی فرج میکنید. خب حالا بعد از این چند وقتی که شما دوستان عزیز با من همراه بودین، میخوام آموزش گلد فارم رو توی گیلوارد بهتون یاد بدم. اما یه چیزی باید کوچیک بهش اضافه کنم. چیز کوچیکی که این وسط هست، ما داخل گیلوارد چندین مدل فارم گلد داریم. برای مثال ما فارم گلد شانسی داریم، فارم گلد ساختنی داریم، فارم گلد فروشی و یا بوستی داریم و فارم های گلد های سکرت بازی که معمولا فقط پلیرهای پروی این بازی میدونن و چیزی در موردش به کسی نمیگن. اون چیزایی که اکثرا تو یوتیوب داره گفته میشه یه چیزایی روتینی هست که من اونا رو امروز با زبان فارسی براتون توضیح میدم و یه سری چیزهایی هم اضافه بر سازمان که خودم میدونم و میدونم خارجی ها در موردش حرف نمیزنن داخل یوتیوب هم بهتون آموزش میدم. یه مقداری این قضیه رو جلو ببریم. این ویدیو شاید حدوداً 20-25 دقیقه زمان ببره، ولی سعی میکنم توی این پارت اول آموزش گلد فارم یه چیزای خوب و مکفی رو بهتون برسونم. اما بریم اول در رابطه با گلد فارمینگ هایی که روتینه و همه پلیرها میدونن و انجامش میدن، در مورد اون صحبت بکنیم. اولین قدم متا فارمینگه. متا فارمینگ چیه؟ یک سری متاهایی هست داخل بازی که شما این متاها رو باید تو تایمای مشخص شده بریم بزنیم. چه متاهایی؟ بازی 2 تا پچ داشت دیگه، هرت آف ترونز بود و پاسافایر. خب هرت آف ترونز یه مپی داره که این مپشه، مپ هرت آف ترونز. خب 4 تا مپ داره: مپ وردان، مپ آریک، مپ تانگل و مپ دراگون. خب حالا کدوم یکی از اینا پول میده؟ اینو من میخوام بهتون بگم. کدوم یکی از این مپا پول میده و شما میتونید از توش جیرینگی به جیب بزنید؟ مپ آریک و مپ تانگل مپ هایی هستن که اکثر اوقات پلیرها توشون کاملا ریختن و دارن فارم میکنن. از کجا ما باید چی بگیریم که گلدی به دست بیاریم؟ این سوالیه که همه میپرسن. آقا من 2 ساله دارم آریک میزنم ولی 100 گلد به زور در آوردم. آقا شما مسیری که داری میری اشتباهه. یا تانگل، چه خبره تو تانگل؟ چرا اینقدر مپ مزخرفه؟ آره این سوالیه که همه میپرسن. ما خودمونم داریم میگیم مپ خیلی مزخرفه، برای اینکه همش گالونه و تو اصلا اذیت میکنه. اولین گزینه مپ تانگل. این مپ یک دراگی داره که یه دونه امیولته. اسم این امیولت کوارتز شارژت امیولته. یه امیولتی که زمانی که شما متای وسطشو میزنید یه امیولت دراپ میکنه. این امیولت البته شانسش تا آپدیت دیشب 1000% بود. آوردنش بالا کردنش 1%. شانسش بالا رفته و همه پلیرها این متا رو میزنن. این متا شانس دادن یک امیولت اگزوتیکیو داره که داخلش یک اینفیوژنه. اسم اینفیوژن چاک اکسکه. چاک اکسک بالای 30,000 گلد قیمتشه. اون موقع که دراپش 1000 بود تا 80,000 تا میخریدنش. اینم بگم الان همه میگن آقا این کسی که داره توضیح میده مثل اینکه حواسش نیست تردینگ پست بیشتر از 10,000 تا جابجایی نداره. آره میدونم تردینگ پست بیشتر از 10,000 تا جابجایی نداره،
اما پلیرها به روش‌های مختلف اینا تا 40,000 گلد از شما خریداری میکنن. ممکنه 10,000 تا بهت بده، در مقابلش بقیه رو بهت میستیک کوین بده، بهت متریال بهت، به آیتم بده، بهت لژندری بده. به همه این روش‌های مختلف این آیتم از شما میخرن. پس زدن روزانه این متا برای گرفتن چاک اکسک لازمه. چستی که توی این متا داده میشه روزانه است. اگر شما یک بار در روز زدین دوباره نرین بزنین، چست بهتون نمیده، پس بی خیالش بشین. میریم سر متای بعدی، متای آریک. متای آریک یا متای تریر یکی از محروف ترین متاهایی که اکثر پلیگرهای تازه وارد که میان به این سر میزنن. چرا؟ چون XP خیلی خوبی میده، بعد کلی اچیومنت میده، بعد کلی دراپ خوب میده که مثلا واسه لول اپ کردن اینا خیلی اوکی. متای تریر متای 4 طرفه است. متای نورس، متای ایست، متای وست و متای جنوب. این 4 طرف رو شما باید دفاع کنید تا برسید به این نقطه. آقا اینجا همین سوالیه که اکثر بچه ها از من میپرسن و همیشه دارن اشتباه میکنن. متا رو که زدین داخل چست متا که کنار صفحتون این پایین میاد، کنار صفحتون این پایین میاد که البته من نقشه‌مو بردم بالا، نقشتون اگه پایین باشه بالای نقشتون میاد، نباشه همین گوشه میاد داخل اون چست. صرفا اون جایزه نیست، صرفا که بهتر بگم اصلا کلا نیست. شما باید بریم پایین، حالا با هم دیگه بریم پایین ببینیم اصلا اون پایین چه خبره. خب بچه‌ها ما الان اومدیم وسط مپ آریک. بعد از اینکه شما هر 4 طرف رو دفاع کردین همونطوری که بهتون گفتم، متای جنوب، چپ، راست، بالا، این 4 طرف رو که دفاع بکنیم میرسیم وسط. بعد اگه دنبال بقیه پلیر رو برین همه بودون میرن تو این سوراخه، میپرن پایین، میان اینجا مسیر مستقیم رو طی میکنن، میان اینجا این دره بازه، این دره بازه چون من متا نزدم در وسط. میرین داخل این دره و این راه رو ادامه میدین به این سمت و اینجا یه چست گنده است. این چست گنده رو باز میکنید، شاید از توش اگر شانستون بزنه اون آیتمی که یادتونه اینجا گفتم میده پانگل، اینجا هم توی تریر امکان داره بده و با یه اسم دیگه. این دفعه به جای اینکه توی شارژ کوارتز امیولت نوشته باشه چاک اکسک، نوشته لیکواید و این آیتم هم بین 2500 تا 3000 گلد قیمتش. البته خوشگل هم هستا، تنتون بکنید شبیه پیغمبر میشین، بدنتون نور میزنه بیرون، کلا یک تیکه نور میشین که رو زمین داره راه میره، خوشگل. ولی خب از اونجا دراپ میشه، حتما باید بیاین داخل این پایین تریر، برین اینجا چست و باز. یه چست خیلی گنده است، یه دایره بزرگه، یه توپ میمونه، یه توپ خیلی دایره بزرگه، میرین روش اف میزنید بازش میکنید و توی اون دراپ میشه. و اگر تمام مسیرم ادامه بدین بیاین اینجا باز یه چست بزرگه، اینجا یه چست بزرگه، اینجا یه چست بزرگه و در نهایت اینجا هم یه چست بزرگه. تمام چست بزرگا رو باز کنید، تو یکیش بلا استثنا میفته. و البته میگم که بلا استثنا در صورتی که اون شانس 1% رو داشته باشید، یعنی اینجوری نیست که فقط این چست اولی بهتون بده، همه چست ها امکان پذیر داره. و البته بگم همینجا یه چیزی رو اضافه بکنم، در کنار این فارم شما این متا رو هر روز میزنید، هر روز بلا استثنا، تایمش که میاد هر 2 ساعت یک بار میاد این متا رو میزنید، این چستا رو باز میکنید. چستای کوچیکی هم دور اطرافش هست، اگه کلید به اندازه کافی برای باز کردن داری چستای کوچیکش هم باز کنید. این مپ شانس دراپ پیرسیکر لژندری داره، من خودم تا حالا 2-3 بار گرفتم. پیرسیکر بین 200 تا 400 گلد قیمتشونه، اگر شما این چستا رو باز بکنید ممکنه از توش بیفته. هر آیتمی که شما میگیرین خواهشاً قبل از اینکه اون آیتم رو سالویجش بکنید حتما اگر قابلیت فروش داره روش کلیک راست بکنید و یه دونه سلف تریدینگ پست بزنید. چرا؟ چون اگه ممکنه که شما ندونید اون آیتم چیه ولی اون آیتم به خودی خود گرون باشه، پس سعی کنید حواستون باشه که اشتباهی آیتمی که پیرسیکر لژندری رو سالویج نکنید که اون وقتش که خیلی میسوزین و عذاب میکشید. خب بریم سر وردان بریک. آقا چرا وردان بریک فارم نکنید؟ آقا وردان بریک برای فارم اینفیوژن مناسب نیست، اینفیوژن نمیده وردان بریک، اما وردان بریک یه چیز خوب داره برای کسایی که حوصله فراوون برای پی وی ای فارم دارن. حوصله، آقا میگم حوصله یعنی واقعا حوصله،
نیاین فردا بیاین تو دیسکورد ما، تو گیلد ما بگین آقا احسان به ما گفت حوصله، من الان 1 سال حوصله به خرج دادم. حوصله منظورمون روش درست حوصله به خرج دادنه. مپ وردانبریک یه متا داره که متای خیلی بیخودیه، از این ور نقشه تا این ور نقشه به این سمت و به این حالت کلا باس داره تو متاش و مثلا 10-12 تا باس داره. یکی میاد میگه آقا من همه باساشو تو یه شب زدم، هیچی نداد. آقا درسته هیچی نمیده، توی متای وردانبریک چیزی به نام اینفیوژن وجود نداره، اما وردانبریک یه چیز خیلی خوب داره. بریم وردانبریک تا اون چیز خیلی خوبه بهتون نشون بده. البته ما الان وردانبریکیم، همون یه چیزی داره. خب حالا چیز خوبش چیه؟ ارشیپ کارگو. شاید همه بپرسن آقا ولمون کن، اینو میزنیم بازی میکنیم هیچی نمیده. از اونجایی که شما حواستون نیست دارین چی کار میکنید و فکر میکنید که بد شانسین و خبری نیست، من بهتون یه خبر جالب بهتون بدم. ارشیپ کارگو تنها چیزیه که توی مپ وردانبریک احتمال دراپ پرسیکر لژندریش 50%. نه توی آریک، نه توی تانگل، نه توی دراگون شما به هیچ عنوان چیزی نیست باز بکنید که احتمال دراپ پرسیکر 50% داشته باشه. تنها مپیه که چون توش دراپ خوبی در متاش وجود نداره داخل چستاش مخفی شده. شما با تمام چستای مپ رو فارم کنید، به قول گفتنی یه شخم کامل باید بزنید. من اینو باز میکنم، ممکنه الان هیچی نداره. پول مپ داد، یه دونه آنتیوینیتی گیر داد، یه چیز آشغال داد که بازم ازش داشتم، چیز خاصی به من نداد، ولی پول مپ خیلی بهم داد. من این پول مپ رو نیاز داشتم. خب این یکی از راه‌های فارم مپ وردانبریک. آقا همه این چستا رو باز کنید، نذارین بمونه ها. این چستا بهتون آیتمای خاص میده. خب بریم سوال چیزی بعد. یکی دیگه چیزای دیگه که داره چوب فراوونه. این چوب فراوونم برای فروش یا برای ساخت آیتماتون لازم. الرود بالای 2-3 هزار تا شما ازش نیاز دارید. خب اینم گفتیم. بریم بعدی چیه؟ یه چیزی که همه پلیگر اکثرا کسایی که شف کار میکنن، کارشون شفه، میان اینجا ماسل میکنن. ماسل من پایین فایت حوصله ندارم برم پایین، ولی ماسل یه آیتمه برای کندن. پلیگرها میان اینجا وای میسن ماسل میکنن. از توی ماسل احتمال دراپ کردن یه آیتم 6 الی 7 کلبی وجود داره. تو این جاهایی که اکثرا آب وجود داره ماسل هم هست. یا برای فارم دومش میان فلکس میکنن. فلکس چیه؟ فلکس یه آیتم خاصیه برای ساخت یک نوع اویل توی شفتون انجام میشه و بین 2 تا 3 گلد قیمت داره. مخصوصا برای کسایی که میخوان گیلدشون رو آپگرید کنن فلکس خیلی نیاز میشه. خب ما بازم ارشیپ کارگو دیدیم، بذار بریم باز کنیم. خب بازم خاصی به من نداد، ولی اولی شاید باشه. ببین چقدر ارشیپ به من داد. این ارشیپ کارگو حالت لارج هم داره، مثلا یه چیز خیلی بزرگ که شانس دراپش باز میره بالاتر. اما بریم روی چیز دیگه ای تمرکز کنیم. خب آقا اینو گفتی، دیگه چی داره اینجا؟ اینجا یه وی پوینتی داره به نام جاکا ایدزل وی پوینت. میریم اونجا. چرا میریم اینجا؟ میخوام یه جای هایدن توی این مپو بهتون نشون بدم که کلی فلکس داره. شما میای اینجا، از این گوشه میای این بغل. کدوم بغل بود؟ این بغل. میای این بغل. نکنید من کجا وایسادم، تو نقشم نگاه کنید. این گوشه، این ربده، یعنی شمال ارزم به خدمتتون شرقی وای نیستی. از این بالا میپری پایین. حتی گلایدر یا مانت باید داشته باشین، اگر اون تمی میریم. همین مسیر رو میذاریم برای خودش طی کنه. آروم آروم، ریلکس فلکس داره همینجوری میره پایین میره پایین میره پایین میره پایین میره پایین. اینجا گلایدتون رو باز میکنید و میشینید اینجا محل فارم کردن فلکس. اینا فلکس ملتی کم که اینجا بیکار بی آر وایسادن به خاطر فارم کردن فلکس. شما روزانه میتونید بیاین تمام این فلکس ها رو بکنید، یا به طور مستقیم، من گدری میتونم هم یا به صورت مستقیم این فلکس ها رو به تریدینگ پست بفروشین، یا اینکه تبدیلش کنید به اویل و اویلش رو بفروشین، یا تبدیلش کنید به کیجش رو بفروشین. یعنی دیگه تا 3 حالت بالاترش هم بازار داره و چیزی که همین کار بود. این یه چیز من داخل این من. چیز دیگه ای که میخوام بهتون بگم، چیزی که اکثرا بهش توجه نمی‌کنن، فارم شاینینگ بلید، شاینینگ بابل چیزی که اینه 10 سیزری داره، اینه 30 سیزری هست. اما کجا باید این فارم چی داره؟
میایم ویپوینت اول شاینینگ بابل. همه میپرسن شاینینگ بابل رو چجوری فهم. میایم ویپوینت اول، میریم پایین، میایم اینجا میشه. الان مپ ورداندیک داخل فارم شاینینگ بابل نیست، ولی زمانی که توی مپ بانسش حالا من موضوع نمیتونم زیاد برم پایین، توی قسمت مپ بانسش نوشته باشه شاینینگ بابل، شما میان اینجا وای میسین، سمت راست من اینور و سمت چپ من اینور دو تا ایونت میاد. یه ایونت اینجا میاد که یه باس ورانه میکشینش، بلا فاصله بعد دوباره اون ور در میاد، دوباره این ور در میاد، این ور رو میکشینش. همینطوری همین کار رو هی تکرار میکنید و به شما به شدت شاینینگ بابل میده. این هم یه فارم برای ورداندوی. خب بریم سر فارم بعدی. میخوام یه نکته رو اضافه بکنم. آقا در مورد مپ هرتافونوز و ماگما صحبت کردیم، اما چرا در مورد سیلور وست صحبت نکنیم؟ هیچ کس از این زیاد با خبر نیست. من خودم پلیرهای جدید که میان خبری از سیلور وست که اینو تو سیلور وست خبره ندارم. سیلور وست هم یک آیتمی دراپ میکنه به نام کوین بی. کوین بی چیه؟ الان میریم تو مپ سیلور وست براتون توضیح میدم. خب بچه الان اومدیم تو مپ سیلور وست. حالا تو مپ سیلور وست چه خبره؟ ما را گفتیم که مپ های ماگما الان که اومدیم سیلور وست چرا به ماگما داره؟ این پریون داره. یادتونه گفتم تو تاک یه امیولت میده، تو آریک باسین هم یه دونه امیولت میده، اتفاقا تو سیلور وست هم یه دونه امیولت میده. قیمت چوب‌های 9000 تا 10000 تا بیشتر نیست، اما شانس دراپش به مراتب از اونا بیشتره. خوشگل هم هست، خیلی خوشگل تر از اون دوتاست. شما باید کل این مپ رو دفاع کنید، اینجا رو دفاع کنید، اینجا رو دفاع کنید، اینجا رو دفاع کنید، اینجا رو دفاع کنید که بهش به اصطلاح میگن ریبا RIBA. چجوری میتونید پیداش کنید اینو؟ کافیه وای بزنید، برین داخل لوکینگ فور گروپتون، سنترال تیریا، قسمت اسکواد، اینجا براتون پیغام میاد ریبا به علاوه CF یا ریبا هالی. کاماندر داره جوین میشین، وارد این مپ میشین. اینجا کاماندر شروع میکنه اینا رو فارم کردن و دفاع کردن این کمپ ها رو تا این کمپ ها فول بشن و مثلا به ستارهشون برسن و در نهایت این ایونت باز میشه. ایونت در از واین راست باز میشه و شما میرین این ایونت رو میزنید. این ایونت انتهای همین مپه و فقط کافیه که 3 تا لاین داره، هر لاینش رو برین دفاع بکنید و یه باس داره، اون باس رو بزنید و در نهایت بهتون یه دونه امیولت میده. همونطوری که مثل توی چاک و توی آریک بهتون توضیح دادم، این هم باز یه دونه امیولت داره. یه نکته کوچیک بهتون بگم، هر لاین اینو یک بار میتونین شرکت کنید. اگر شما وارد لاین جنوب بشین و برین داخل باسش رو بزنید، دیگه در لاین وسط و لاین شما اجازه ورود بهتون نمیده. فکر نکنید شما نتونید این متا رو بزنید، فقط کافیه یه لاین رو بزنید و استراحت بکنید تا بقیه لاین ها هم به باس برسن و باس رو بزنن و در نهایت که رسیدید اینجا یه چست اینجا هست، این چست رو باز میکنید. شانستونه اگر توش کوارتز شارجد امیولت وجود داشت، قبل از اینکه سلویجش بکنید داخلش رو نگاه بکنید ببینید چیزی به نام کوین بی وجود داره یا نه. کوین بی چیه؟ کوین بی رو من براتون اینجا به نمایش میذارم. این کوین بیه، کوین بی یه همچین چیزی، البته این اینفیوژنشه. یه کوین بی سک ای هم داره، این تبدیل شده است، یعنی از داخل اون امیولت خارج شده، تبدیل به اینفیوژن چاک این کوین شده و حالا با قیمت خیلی گزافی داره فروخته میشه. اگه نگاه کنید چقدر ازش زیاد وجود داره، شانس دراپش بالاست دیگه، ازش زیاد. میای داخلش رو نگاه میکنید نوشته باشه کوین بی سک، اونو باید با یه دونه سلویجر که قابلیت در آوردن رانز سطح بالا رو داره سلویج بکنید، رانز 100% در است سلویج بکنید تا اون توش در بیاد و خب حالا به قیمت اضافی بعد اینکه تبدیلش کردیم بفروشید. پس این شد 3 تا فارم، سیلور وست، آریک و مپ تانک.
و البته وردانت هم بود که میگم که این قسمت حوصله‌ایشه. سیلروس، تانگل و آریک جز شانسیاس و پشتکار زیاد. بریم مپ بعدی. خب بچه ها اومدیم مپ کریستال. مپ کریستال یه اولین مپ پس آف فایره که توش یه ایونت میاد. هر 2 ساعت و نیم یک بار اینجا یه ایونت دقیقاً تو همین ناحیه‌ای که من حضور دارم میاد. یه چیز تقریبا به این بزرگی اینجا ظاهر میشه، یه ایونت گنده که اسمش کازینو بلیتسه و شما باید اینجا یه سری کارا انجام بدین. حالا دوستشون میتونی انجام بدین، دوستشون نمیتونین نخواستین انجام ندین، یه جا وایسین تا ایونت تموم بشه. ایونتش اینجوریه که باید یه سری کوینا رو توی این محدوده ها جمع بکنید و البته کوینش آخر سر میتونید به این آدمی که اینجا تحویل بدین. یه دونه اسکین خیلی کیوت بهتون میده، خیلی خوشگله، به درد فرکالتون هم اگر دوست داشتین. 1000 تا میخواد. یا اینکه میتونید اینجایی که من وایسادم وایسین، مثل بقیه پلیرایی که میان اینجا وای میسن و هیچ کاری نمیکنن. ایونت که تموم شد از این ور یا همین وسط یا این گوشه یا از این ور یه دونه باز میاد بیرون که شبیه یه چویا میمونه. یه چویا یکی داره راه میسته به جای دکمه‌ای داره، خیلی قدش بلنده. اونو باید بکشین. وقتی میکشین چی بهتون میده؟ شانس دراپ یه دونه باز دوباره امیولت داره، یه دونه شارژت کوارتز امیولت داره که داخلش یه دونه اینفیوژن به نام فستیو. الان یه دونه ازش کلا تو تریدینگ پاس وجود داره، یعنی یه نفر گرفته. یه دونه ازش وجود داره و قیمت لیست کرده براش 10,000 گلده. 10,000 گلد گفته میفروشم و خریداری گفته من 7500 گلد میخرم. یه همچین قیمتی رو براش گذاشته شده. از این باز به در میاد شانس دراپش هم تو آپدیت جدیدی که اومده زیادتر شده و شما اگه روزی یک بار بیان این ایونت رو بزنید احتمال گرفتن این چیزو اینفیوژن رو داریم. اینفیوژن قشنگی هم هست. البته اگه من خودم بخوام دراپش کنم 100% یوزش میکنم چون خیلی خوشگله. پس چی شد؟ اسم دراپی که داخل ایونت کازینو بیلیتسه اینفیوژن فستیوه، یکی از قشنگترین هاست. خب بریم سراغ بعدی. بچه اومدیم تو مپ جاهای بلاف. جاهای بلاف کدوم مپه؟ مپ لیوینگ ورد 4. یعنی شما هرت آف رونز رو داشته باشیم، پس آف فایر هم داشته باشیم، به کنار باید مپ جاهای بلاف هم داشته باشیم. مپ جاهای بلاف مپیه که توی لیوینگ ورد 4 به دست میاد و اینجا هم یه ورد باس داره که هر 2 ساعت یک بار اینجا ظاهر میشه. شما این ورد باس رو میزنید و شانس دراپ اینفیوژنی داره که باز دوباره از همون شارژ کوارتز امیولت ها به دست میاد و اسمش کریستال اینفیوژن اگه اشتباه نکرده باشم. کریستال اینفیوژن، بله کریستال اینفیوژن به قیمت 4400 گلد در حال حاضر داره فروش میده. کریستال اینفیوژن داخل اون امیولت هاست و از اینجا دراپ میشه. در حال حاضر تو کل سرور گیلد وارز کلا 11 نفر تونستن اینو دراپ بکنن از نوع پاورش. ببینیم نوع دیگه هم ازش وجود داره که بگیم نه، کلا نوع پاورش دراپ شده و کلا 11 نفر تو کل بازی گیلد وارز حالا گرفتنش. اگه شما رو شانس باشین با زدن این باس داخل اون ایونت میتونید به دستش بیارین. البته میگم که اینا همش روزانه است و شانسیه. این پارتی که الان آموزش دادم بهتون فقط برای ایونت هاییه که شما باید روزانه کلیر بکنید تا شانستون بزنه و داخلش اینفیوژن های گرون بالای 4000 گلد رو به دست بیارید. ممنونم که با من بودین. منتظر پارت دوم و فارم سکرت گلد هم باشین. شانسی های سکرتی که معمولا ازش داخل یوتیوب صحبت میکنن ولی توضیح دقیق نمیدن که چجوری ازش راحت تر به دست بیارین. من خودم بهترین فارمر بودم تو این زمینه. دوستتون دارم.